حتما شده با افرادی برخورد بکنی که اینا دیروز با تو خیلی خوب، مثبت، ردیف بودن، اما امروز که دیشب خوابیدن پا شدن اومدن پیش تو اصلا یه چیز دیگه شدن. برخوردهای عجیب غریب، رفتارهای عجیب، تون زننده، ناراحت، انگار اصلا ناراحت از یه چیزی. حالا تو هم کاری نکردی، دیروز خوب و خوش و خرم خداحافظی کردی، امروز مجدد دیدیش اما اون با تو درگیره. و یه سری از افراد هستن که اصلا یک هویی واکنش نشون میدن یا یک هویی اصلا تو رو تازه دیدنت ولی برخوردهای عجیب غریب دارن. یه جوکی میخوام بهت بگم که این جوکه کلیت ماجرا رو میاره دستت. یه روزی یه بنده خدایی میخواسته باغچه‌شو آب بده، شیلنگ نداشته. به ذهنش میرسه که برم از همسایه بغلی اصغر آقا یه شیلنگ قرض بگیرم باغچه رو آب بدم. همین لحظه که میخواسته بره شیلنگو بگیره میگه بابا ولش کن، الان میری اونجا اصغر آقا بهت میگه که شیلنگ ندارم و این صحبت ها و اینا. بعد یهویی با خودش میگه نه بابا یعنی چی؟ اگه این حرفو زد بهش میگن که من خودم دیروز دیدم دم در خونتو داری آب میدی، یعنی چی شیلنگ ندارم؟ خب شیلنگ تو بده دیگه. بعد میگه خب باشه، میرم بهش همینا رو میگم، اما خب اگر اینا رو بهش بگم اون یهویی در جواب ممکنه به من فوش بده، بگی فلان فلان شده، چرا گیر دادی، اصلا دلم نمیخواد شیلنگو بهت بدم. بعد دوباره تو ذهنش میگه اگر به من گفت فلان فلان شده، بهش میگم فلان فلان شده خودتی، من میدونم تو چه غلطایی میکنی، فلان فلان شده. آخرش همین بلند میشه میره دم در خونه اصغر آقا، زنگ آیفون رو میزنه. بعد اصغر آقا گوشی رو برمیداره میگه بفرمایید. میگه بابا فلان فلان شده خودتی، یعنی چی؟ یه شیلنگ دیگه ازت یه شیلنگ خواستیم، چرا شیلنگ تو نمیدی؟ فلان فلان شده. همینجوری شروع میکنه فحش دادن. حالا اصغر آقا هم هیچ خبر نداره اصلا چیه ماجرا. میخوام بهتون بگم خیلی از ماها و خیلی از افراد توی ذهن خودمون درگیریم، اصلا آدم ها رو باهاشون می جنگیم، تیکه میندازیم، تیکه میندازن، برخورد میکنیم، اصلا بعضی ها رو تو مرز کشتن هم میریم جلو، ولی بی دلیل. اصلا اون خبر نداره اون توی بازی دیگه، توی ماجرای دیگه، تو ذهن خودت درگیری با این قضیه. و اون آدمایی که با تو برخورد عجیب غریب میکنن اکثرا همینن. این قضیه 4 تا دلیل داره. میخوام این دلیلا رو بگم، دلیلا رو بشناسی شاید خیلی از موارد رو بتونی جلوشو بگیری و در این حال در آخرش راهکار برخورد با این قضیه رو بهتون میگم. دلیل اولش فرافکنیه. ببین خیلی از افراد مشکلات شخصیتی خودشون رو توی دیگران میبینن، یعنی اون مشکلات رو به دیگران منتسب میکنن. مثلا تو همین جوک ما، این بنده خدا حتما آدم بخیلی بوده و نمیخواسته شلنگشو به کسی بده، به خاطر همین این رو به اصغر آقا منتسب کرده و گفته اصغر آقا بخیل، احتمالا شیلنگشو به من نمیده، در صورتی که اصلا اصغر آقا اصلا خبر نداشته. شاید تو میرفتی سراغ اصغر آقا شیلنگشو میگه، اصلا همون موقع میگه آقا بفرمایید شیلنگ بیا برو مشکلتو حل کن. ولی تو چون بخیل بودی تو ذهنت با اصغر آقا درگیر شدی. یعنی خیلی از این مسائل مشکلات شخصیتی ماست که داریم به دیگران منتسب میکنیم. آقا یه روزی یه بنده خدایی حواسش نبوده به تو سلام نکرده، اما تو چون شاید تو درونت کبر داری، متکبری، به دیگران سلام نمی کنی برای اینکه تحویلشون نگیری، فکر میکنی اونم برای اینکه تحویلت نگیره سلام نکرده، در صورتی که این نیست، در صورتی که اصلا اون شاید حواسش نبوده. به خاطر همین نباید حواسمون باشه که این خصوصیت‌های شخصیتی خودمون رو به دیگران منتسب نکنیم. خیلی از افراد هم همین کارو میکنن که با ما درگیر میشن. موضوع بعدی اینه که آقا خیلی از اینا گفتگوهای ذهنی خیالیه. یعنی شما مثلا توی مغزت یه اکشن دوست داری، به خاطر همین تو مغزت یه آدمی رو میبینی، تو مغزت باش درگیر میشی، میگی بذار من ببینم میتونم بزنمش، تو مغزت با طرف کشتی میگیری، 6 تا فن میزنی، 6 تا فن میخوری، از اون ور در میای، در صورتی که اصلا طرف تو این باغا نیست، اصلا نیست تو این فضا و تو داری با اون جنگ میکنی بی دلیل. اینها مسائلیه که تو خیلی از ماها وجود داره
و باید بهش دقت کنیم. نباید بی دلیل با افراد بجنگیم توی مغزمون. اون اصلا خبر ندارن، اصلا شاید فضای ذهنیش این نیست. موضوع بعدی اینه که آقا فعال شدن زخم‌های قدیمی. آقا شما فرض بگی یه بنده خدایی با یکی دوست بوده، خیلی هم دوستش داشته. یه روز بارونی این و این بنده خدا جدا میشن از هم دیگه و اون فردی که داره میره در ماشین رو محکم میبنده. آقا این میشه یک زخمی برای این فرد. در رو محکم بستن یعنی خداحافظی، کات کردن، تموم شدن. حالا یه جای دیگه شما توی یک صحنه دیگه یکی آقا مثلا باد میزنه، در بسته میشه محکم. آقا این قاطی میکنه تو به من بی احترامی کردی، تو میخوای منو رها کنی، تو میخوای فلان بکنی، در صورتی که این خبرها نبوده. بابا باد زده، در بسته شده، چرا این همه عصبانی میشی؟ چرا این همه قاطی میکنی؟ ماجرا اینه که این یک زخم قدیمیه و ما این زخم قدیمی رو حلش نکردیم و این باعث شده که تو جریانات یهوی افراد یه سری چیزا رو ببینن، واکنش نشون بدن. و این قضیه جنبه‌های مختلفی هم داره ها. یعنی مثلا میگم یک آدمی فرض بگیریم باهاش مشکل داشته، این فرد سیگار میکشیده، آقا این به بعد هر کی سیگار میکشه آدم بدیه، در صورتی که این نیست. آدمای خوبم هستن، آدمای بدم هستن. اینا زخمای قدیمیه، باید حواسمون بهش باشه. و موضوع آخر اینه که آقا ما تفاوت‌ها رو تحمل نمی‌کنیم. خیلی از افراد هستن که مثلا تا میبینن یکی موفق شده، حالا یه مقدار باهوشتره، یه مقدار یه توانایی داره، استعدادی توی یه چیزی داره، یه مقدار توی یه چیزی موفق‌تر شده، طرف تو مغز خودش چون نمیتونه این موفقیت و اون توانایی طرف رو تحمل بکنه، تو مغز خودش با اون میجنگه، تصمیم میگیره زیرابشو بزنه، تصمیم میگیره بزنتش زمین، یه کاری بکنه که اون به نتیجه نرسه. که چی؟ که این که نمیتونه تحمل کنه اون تفاوت رو. و این تفاوت‌ها باعث میشن که یه موقع‌های افراد به ما واکنش نشون بدن. ما باید حواسمون باشه که این 4 تا عامل میتونه باعث بشه دیگران بیخود با ما درگیر باشن و ما بیخود با دیگران درگیر باشیم. اگر این عامل‌ها رو بشناسیم 50% قضیه رو حل کردیم. حالا بریم سراغ راهکار. فرض بگیریم یه بنده خدایی یهویی بی دلیل میاد با تو یه چنین برخوردی رو میکنه، عجیب غریب. تو باید چی کار بکنی؟ موضوع اول اینکه ریلکس و آروم باشی، خیلی ساده برخورد بکنی، واکنش نشون ندید، چون واکنش دقیقاً تایید ذهنیت اون فرده. و مبحث بعدی اینه که خیلی راحت رهاش کنی. آقا تو با خودت تو جنگی، من با تو هیچ مشکلی ندارم، تو با من مشکل داری مشکل خودته، من اصلا با تو بحثی نداشتم. و رهاش کنی، بری مسیر تو عوض کنی. اون فرد بعد از یه مدتی خودش متوجه میشه که اصلا من چرا بی دلیل با این آدم جنگیدم. همون ذهنی که هی براش چیزهای مزخرف و بافته، همون ذهن دوباره میاد یه سری چیزهای قشنگ میبافه. یعنی ذهنش کنترل نداره دیگه، این بنده خدا تقصیری نداره، هی چیزهای مختلف هم منفی میبافه هم مثبت میبافه و این باعث میشه که این فرد هی به هم بریزه، یه روز حالش خوبه یه روز حالش بده. به خاطر همین این افراد رو رها کنید برن، خودتون مسیرتون رو برید جلو، چون اگر درگیر اینا بشید حالاها باهاش تو جنگی، با یک دشمن فرضی بیخود، چیزی که تمومی هم نداره، چون اون ذهن همینجوری هی داره میبافه و طرف متوجه این نیست که باید اون ذهن رو کنترل بکنه. اگر این مسائل توتون هست حتما بهش دقت کنید، ریشه هاشو بشناسید و کنترلش بکنید. اگر کنترلش نکنید شما رو با خیلی ها تو جنگ میندازه، جنگ های بی خود، جنگ های بی نتیجه. آرزو موفقیت دارم براتون و آرزو میکنم رو تمام ابعاد ذهنیتون کنترل داشته باشید، مثبت اندیش باشید. یا حق.